دیگه مرغتو ساده درست نکن. با این ترشک مرغ درباری یه مرغ متفاوت داشته باش. کشف طعم‌های گذشته در آشپزی امروز با ترشک مرغ درباری. سلام، به کانال آشپزی با زری خوش اومدین. توی تابمون یه مقدار روغن میریزیم. من از روغن زیتون استفاده کردم. حالا ران مرغمون رو داخل روغن سرخ میکنیم. برای این غذا میتونید هم از ران هم از سینه مرغ استفاده کنید. بستگی به سلیقه خودتون داره. تا مرغمون سرخ میشه بریم پیازامون رو آماده کنیم. 2 عدد پیاز متوسط داریم که به صورت خلالی خرد میکنیم. این غذا تجربه من داخل شهر یزده. یه تجربه عالی که واقعا عاشقش شدم. از کدوم شهر کشور ما رو همراهی میکنید؟ لطفاً داخل کامنت ها برامون بنویسید. خوشحال میشیم بدونیم از کجا همراهمون هستید. امیدوارم روز خوبی داشته باشیم و از تماشای این ویدیو لذت ببریم. خب بریم سراغ مرغام. برمیگردیم تا طرف دیگرش هم توی روغن تفت بدیم و سرخ بشه. حالا مرغامون سرخ شدن، از تابه در میاریم. بریم که پیازامون رو سرخ کنیم. داخل همون روغن پیازای خلالیمون رو تفت میدیم. خوشمزگی این غذا به پیاز فراوونشه. البته اگه دوست داشتین میتونید پیازتون رو کمتر بریزید. ولی پیشنهاد من پیاز زیاده. حالا به پیازمون زردچوبه میزنیم و مخلوط میکنیم. بعد از اینکه پیازمون سبک شد مرغا رو بهش اضافه میکنیم. راستی دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگ اعلان ها رو فعال کن. خوشحال میشیم همراهمون باشید. لطفاً ویدیوی ما رو با دوستانتون به اشتراک بزنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. ممنونیم. یکم نمک میزنیم. 3 قاشق غذاخوری رب انار. بستگی به ذائقتون داره که از رب ترش یا ملس استفاده کنید. من از رب ترش استفاده کردم. خب حالا 1.5 لیوان آب داغ بهش اضافه میکنیم. در به تابه رو میذاریم تا رب انار به خورد مرغامون بره. اگه آب مرغ دارین میتونید به جای آب جوش از آب مرغ استفاده کنید. بعد از اینکه ربمون به خورد مرغا رفت چند دونه آلو خورشتی بهش اضافه میکنیم. یکم گردو، در همین حد گردو بهش اضافه میکنیم. یکم مخلوطش میکنیم. و میذاریم با درب بسته روی شعله کم کاملا جا بیفته. یه سر به مرغمون بزنیم ببینیم چه شده. خب یکم مرغمون رو برمیگردونیم و باز درب تابه رو میذاریم تا همچنان بپزه. ترشک مرغ درباری ما آماده است. یه غذای عالی میراث فرهنگ ما ایرانی ها. درست کنید و لذت ببرین. راستی دستور پخت بعدیمونو از دست ندین. همون غذایی که دوست داری. ممنون که تماشا کردین. لایک یادت نره. دوستان در کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو خیلی دوست دارید و دوست دارید چی واسهتون درست کنیم. با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. ممنونم. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشیم. نوش جانتون.